في خلق السماوات والأرض والله على كل شيء قدير إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك وفقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا
ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. الله. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم فاستجاب لهم ربهم أني لا أو أنثى إني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو آمنا بالله صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد. احسن برادر عزیز ما جناب آقای شانگیان برای سلامتیشان صلوات بلند ختم کنید. اللهم صل علی محمد و آل محمد. روز قیامت خداوند تبارک و تعالی رحمتش را شامل همه بندگانش می‌گرداند که حتی شیطان امید به رحمت خدا دارد، اما رحمت خدا شامل حال شیطان نمی‌شود. نوبت میرسد به برادر بزرگوار ما جناب آقا سید زکی حسینی. انشاءالله از کلماتشان ما مستفید میشیم. برای سلامتیشان صلوات بلند ختم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه المنتجبين. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من نظر في عيوب الناس فانكرها ثم رضيها لنفسه فذلك الاحمق بعینه. دیشب در ارتباط با روزه عوام خواص و خواص صحبت هایی داشتیم و هرچند که صحبت به اتمام نرسید، ولی من فعلا دوباره به مبحث دیشب نمیپردازم، برای اینکه انشاءالله که در آینده فرصت های زیادی داریم که حداقل اشارات مختصری کنیم و یک سرفصل جدیدی را در ارتباط با روز سوم ماه مبارک رمضان که دعایی داره که ارتباط داره با حدیثی که در ابتدا عرض کردم و یک بحث بسیار
جدی و در عین حال متنابعه که در بسا موارد ما با او مواجه میشیم. میخوایم که متمرکز شویم به اون موضوع بپردازیم. بحث امشب شاید تعجب آور باشه ولی هم تناسب داره و هم از باب تنوع در ارتباط با احمق شناسی است. شاید سوال شده که احمق شناسی چرا؟ ولی توجیه داره. ولی بسیار خوب یک نوع میشه که اینا حرف قشنگی است به خاطر اینکه اشیا رو از طریق ازدادش بشناسیم. ما قدر که عاقل بشناسیم و احمق میشناسیم، احمق بشناسیم، عاقل میشناسیم. ولی در دعای روز سوم ماه مبارک رمضان چنین آمده است: اللهم ارزقني فيه الذهن والتنبيه وباعدني فيه من السفاهة والتنويه واجعل لي نصيبا من كل خير تنزل فيه بجودك یا اجود الاجودین. بار الها در این روز مرا هوش و بیداری نصیب فرما و از سفاهت و حماقت و کار باطل دور گردان و از هر خیری که در این روز نازل می‌فرمایی مرا نصیب گردان و حق جود و کرمت ای بخشنده ترین بخشندگان. یعنی در این دعای بسیار مهم روز سوم ماه مبارک رمضان ما به خداوند پناه میبریم از سفاهت، از حماقت و از خداوند هوش و ذکاوت و عقلمندی مطالبه میکنیم و از او میخواهیم که خدایا برای ما این نعمت بسیار ارزشمند را ببخش، نعمت عقل، خرد، معرفت و ما را از زشتی سفاهت و حماقت دور بدار. پس خود عنوان حماقت و سفاهت میتونه که یک موضوع خاصی باشد و خصوص که ما بسیاری وقتا وقتی عصبانی میشیم، برآشفته میشیم، گاهی حالا بعضی افراد اطرافیان خود با کلمات بسیار تند و زننده مثل احمق، غول، لوده و بسیار کلمات دیگه محکوم میکنن. اصولا از لحاظ ادبی یک آدم دقیق و آدم مؤدب ذخیره لغاتش بسیار یک ذخیره لغات زیادی است. برای هر وضعیت، برای هر موقعیت یک کلمه متناسب به کار میبرم. مثلا در ارتباط با یک فردی که ناآگاه است، یک آدمی که جاهل است، ما کلمات مختلفی داریم. از احمق گرفته تا سفیه، تا جاهل، تا لوده، تا بیخرد، تا غول عفو میخوایم و همینطور بیخبر، ناآگاه، بیدقت و یا مثلا غفلت شعار به قول بیدل که در یک شعارهای خود میگه، یا حافظ که مثلا بسیار مؤدبانه بسیار کم کلمه احمق به کار برده ولی زیادتر مثلا انسان‌ها را که بسیار حتی اونا فهمیده هم هستن، عاقل هم هستن ولی عقلمندیشون در حد مطلوب نیست، بیخبر میگه ای بیخبر بکوش که صاحب خبر شوی. خب اینطور کلمات مختلفه به کار میبرن ولی شما دیده باشین که افرادی که بسیار عصبانی و برآشفته هستن اولین کلمه‌ای که دم دستشان میاد به طرف مقابل پرتاب میکنن و او رو با کلمات بسیار شنی و رکیک محکوم میکنن. یک جواب بسیار خوب برایتون افرادی است که باشون بگویم که وکابولری ضعیف است، فرهنگ لغات ضعیف است. برای اینکه خب این دشنام ادبی در عین حال نشان میده که طرف مقابل چقدر از لحاظ معرفتی مشکل داره که هر چیزی که دم دستش بیاد به طرف مقابل پرتاب میکنه و متاسفانه در فرهنگ بسیاری از جوامع در کشورهای شرقی میانه هم همینطوری است که کلمات زشت و بسیار سهولت مورد استفاده قرار میگیرند و این در حالی است که مخصوصا بر اساس تعلیمات دینی ما باید بسیار متوجه سخنهای خود باشیم. حتی اگر کسی برای ما دشنام میته گفته شده که شما بهتر است که دشنام ندید ولوی که او برای شما دشنام میته هرچند حق دارید که به مو اندازه‌ای که شما رو دشنام داده دشنام بدید ولی اگر دشنام ندید بهتر است. و بنابراین مسئله دشنام، مسئله توهین، مسئله اصلاح ادب خب هر کدام جایگاه خاصی داره. منتها در روایات ما از حماقت، از سفاهت مثل دعای روز سوم ماه مبارک رمضان برحذر داشته شدیم. اصولا به قول علی علیه السلام که پیغمبران آمدهند که عقلها را بر بیانگیزانند. عقلهای ما به یک نحوی خفته است. خداوند همه را عقل داده ولی این عقلها باید بیدار شود. در اثر یک سلسله امورات و در اثر اجتناب از یک سلسله امورات دیگر شما می‌دونید که الکل عقل ضعیف می‌سازد. حتی قمار و بسیار چیزهای دیگه خودش یک بحث مفصل دارد و یکی از اعجازهای تعلیمات دینی است که هر چیزی که حرام و زشت و محکوم اعلام کرده او برای عقل و خرد انسان صرف نظر از جسم و روحش مضر است و هر چیزی که واجب و فریضه اعلام کرده او برای عقل و خرد و روح انسان، قلب انسان بسیار مفید و ارزشمند است. پس پرداختن به بحث احمق شناسی یک بحث بسیار کلیدی است، یک بحث بسیار تعیین کننده است.
ما در روایات بسیار نکات ارزشمندی داریم که حتی در قرآن کریم به این موضوع پرداخته شده. مثلا خداوند در قرآن کریم می‌فرماید که من رغب عن ملت ابراهیم و هو سفیه نفسه. بله، کسی که تشکر لطفا، کسی که از کیش و آیین ابراهیم دوری میکنه در واقع او خودش یک آدم احمق است. کیش یعنی ملت، یعنی آیین، یعنی دین، یعنی روا و رسم. کسی که این مکتب این اندیشه را نمیپذیره و با او مخالفت میکنه، انات میورزه، او در واقع به یک نوع حماقت، یعنی در واقع احمق است. این نوع محکوم کردن ها به هیچ وجه توهین نیست. باز یک شب دیگه در ارتباط با افهام و تفهیم و روش سخن گفتن و نکات دقیقی که در این ارتباط بسیار ضروری است که مطرح شود صحبت خواهیم کرد که فرق وجود داره بین توهین و اظهار نظر. در اینجا قرآن کریم یک اظهار نظر کرده، نه توهین. یعنی دقیقاً یک واقعیت بیان کرده و برای واقعیت هم استدلال وجود داره. پس مسئله توهین بار اهانت آمیز نیست، بلکه یک اظهار نظر مبتنی بر یک استدلال و برهان و یک منطق است. این در حالی است که وقتی شما از من انتقاد میکنید، مثلا من شاید فکر کنم که آقای شاهدیان به من امی الان توهین کرد، در حالی که توهین نیست، یک نوازش است، یک محبت است، یک مهربانی است، باید ازشان سپاسگزاری کرد. ولی در فرهنگ ما تو بسیار محبت ها را مسایل و توهین فکر میکنیم. اگر یک نفر انتقاد میکنیم، یک راهنمایی میکنیم، کمک میکنیم، مخصوصا اگر طرف حاجی آقا باشه، باز بعض صفات خاصی داشته باشه، خب بعضی دیگه مشکل میشه. پس مسئله پرداختن به صفاحت و حماقت هم در روز سوم ماه مبارک رمضان در ادعیه وارد شده، هم در قرآن کریم، در روایات هم که بسیار حرفای قشنگ و دقیق بیان شده که من در قسمت دوم صحبت به زبان فارسی خدمت شما بیان میکنم. Brothers and sisters, once again, welcome to this wonderful gathering. Last night we were talking about the importance of different degrees of fasting, and the degrees of the fasting are related to the fasting of people who are coming under the category of common people, awam, the common people, who just avoid from those certain actions like eating, drinking, and so many other things which you know. That's a very obvious, elementary, primitive kind of fasting. And as a matter of fact, in Rawayat it has been said that the true fasting is not necessarily only avoiding from eating and drinking. No, that's not what our wonderful religion is asking us to believe. The higher degree is the fasting of khawas. They avoid from bad actions which are the product of eyes and tongue and hands, and they avoid from muharramat. And the highest degree of fasting is the degree of akhas khawas, or the people who are elite among the elites. And that's when we forget about everything else and just focus about Allah subhanahu wa ta'ala. We don't get engaged and we do not preoccupy our mind and heart for gains and for avoiding punishment, for entering to the heaven and avoiding from the hell. Even when we talk about worldly things, it's just for the sake of akhirah and Allah's satisfaction, and there is nothing except believing in Allah subhanahu wa ta'ala, just Him, and that's it. I can't explain more because I explained about this hadith and these kinds of different fasting last night. Tonight I'm going to talk about stupidity, about foolishness. And you might wonder, how come we talk about this thing? But it is very relevant and related to our holy month of Ramadan. In the very beautiful prayers which we do every day for the sake of praise and glorification of Allah subhanahu wa ta'ala, we ask Allah subhanahu wa ta'ala to give us wisdom, knowledge, and save us from stupidity, from ignorance, from foolishness. And we ask Him, oh Allah, please resurrect, motivate our mind. Oh Allah, you are the best forgiver. You are the most generous being. So please give me wisdom and avoid me, save me from stupidity, from foolishness.
In the Holy Quran also, there is a mention of those who are Safi. Safi means ignorant, Safi means stupid. And Imam Ali alayhi salam, in the first hadith which I recited, says that Man nazara ila uyub al-nas, he who looks at the faults of people and rebukes them, and fa'ankaraha, and then he hates people's faults and sins and shortcomings. But he is happy about himself to have those kinds of shortcomings, faults, defections. He condemns bad behavior in others, but he doesn't care about himself, and he is pleased when he himself is engaged in those bad attitudes and performances. Indeed, as a matter of fact, he is a stupid person. He is literally speaking a stupid person. Jesus, once again, was running from a person. Someone asked him, what's happening? He said, I'm escaping from a fool person. A fool person in English has been translated as someone who doesn't have common sense, he is weak in judgment, and someone who is not wise, unwise. And it's very important when we condemn people, once we come across people who are ignorant, who are not wise, we need to use the appropriate word. Most of the times we use very easily very important words in different places, whereas we need to be very careful in choosing a particular word in a particular position. In English, for instance, we have lazy, we have stupid, silly, foolish, ignorant, monster. We have so many things to indicate someone is ignorant, unwise, unintelligent. But when we want to talk about a particular situation, we need to be very precise, and we shouldn't use very tough and serious words, because it is offensive, it is aggressive, and it creates problem. But anyway, we need to know the definition for the stupid person, because on this particular day we have been asked to take refuge to Allah subhanahu wa ta'ala from those who are silly, stupid, and ask Him to give us wisdom and intelligence. Otherwise, we end up having major problems. Later, inshallah, I give you more details about the qualities, the details of someone who is silly, who is stupid. And then we will be in a better position to know who is actually having these qualities. گفت پیغمبر که احمق هر که هست او عدوی ما و غول رهزن است. هر که او عاقل بود او جان ماست. روحی هو و ریح هو ریحان ماست. عقل دشنامم دهد من راضیم. زان که فیضی دارد از فیاضیم. احمق حلوا نهد اندر لبم. من هزان حلوای و اندر تبم. مولوی میگه که پیامبر خدا گفت که من از احمق گریزان هستم. آدم عاقل اگه من دشنام بده من از او استقبال میکنم، برای اینکه عقل پرتوی از درخشش نورانیت خود من است. عقل دشنامم دهد من راضیم. قول پیامبر خدا میگه عقل دشنامم دهد من راضیم، زان که فیضی دارد از فیاضیم. احمق حلوا نهد اندر لبم، من هزان حلوای او اندر تبم. با عاقل جنگیدن آسانتر است تا حلوا خوردن با جاهل. یکی از ادبای دیگه اینو میگن. و بنابراین این بسیار مهم است که ما نسبت به این مبحث بیشتر بپردازیم تا بیشتر متوجه شیم که موضوع جدی بوده و در امان باشیم از آفات همچو افرادیم. یک وقتی من در ارتباط با بحث احمق یک تعمق میکردم، یک چیزایی نشته میکردم، یک آقایی که بهایی بود بحث اماقت میپرزیم. یکی درباره دموکراسی صحبت کنیم. بسیار خوب میدونید که وقت علمای علم سیاست میگن که دموکراسی جنبه‌های مثبت و منفی داره. یکی از جنبه‌های حکومت دموکراسی است که میگن حکومت دموکراسی حکومت احمق است. A disadvantage of democracy is that it is the government of foolish people. Because the common people are not as wise as they should be. Even when it is talking about the public sentiment, indeed, when they talk about public opinion, it is indeed public sentiment. خب دموکراسی دارای جنبه‌های مثبت و منفی است. ما به حکومت دموکراسی علاقه‌مند هستیم، و خصوص که ما حکومت‌های دیکتاتوری رو دیدیم. اما حکومت دموکراسی ضعف‌هایی داره و یک سلسله محسناتی. در جمله ضعف‌های دموکراسی خود علمای سیاسی را قرار دادن. یکی از مضراتش است که میگن حکومت دموکراسی حکومت احمق است، چون اکثریت مردم در تصمیم گیری‌های خود عقل و خرد به کار نمیبرن. احساساتشون این قسمی برانگیخته میشن.
از این خاطر است وقتی میگن افکار عمومی، میگن که در خود غرب میگن اینا افکار عمومی در واقع افکار عمومی نیست بلکه احساسات عمومی است. یک دفعه اگه احساسات از طریق شبکه‌های تلویزیونی تحریک میکنن، در همون شب و روز انتخابات صورت میگیرن در راستای هم هدف خاص، آرا بعد اسم این عاقلانه نیست. آدم عاقل ممکن است که یک چیزی که به ضررش باشه بگزینه برای اینکه برای دیگران و یا برای دراز مدت او مفید است. آدم سودجو فقط کوتاه مدت میبینه، پیش میبینه. بنابراین این آقا برش جالب بود. بعدا خب صحبت ما ادامه پیدا کرد و خلاصه اینکه حتی اگه وقتی کسی میخوای محکوم کنه که ما از این بحث پردازیم، هم از این بحث ما چاره‌ای نداریم، حتی در سطوح بسیار بالا. و در این مورد سخن بسیار است. حتی چرچیل یک وقت گفته بود که دموکراسی یک سیستم مفتضح است ولی بهترین سیستم است که فعلا وجود دارد. Democracy is a terrible system but it is the best there is. یعنی خود مدعیان دموکراسی هم معتقد هستند که دموکراسی مضرات داره و عیب‌هایی داره، ولی در عین حال میگن که در سیستم بشری این بهترین سیستمی است که وجود داره و همونطور هم هست. ما وقتی که درباره اسلام صحبت میکنیم هیچ عیب و نقصی به او نسبت نمیدیم. خود قرآن کریم میفرماید که الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیه، هیچ شکی در حقانیتش نیست. یکی از دانشمندان آمریکایی به خاطر همین آیه مسلمان شد، گفت هیچ کتابی نیست که همچین ایده‌هایی داشته باشه. همه کتاب‌های دیگر که ما می‌خونیم نشون می‌کنن که انتقادات، پیشنهادات و نظریاتتون رو به این پست بکس روان کنید. ولی قرآن کریم میگه آقا خانم خودت مطابق این کتاب عیار بساز. خود ادعا بسیار مهم است، چون انسان‌ها را، جریانات، کتاب‌ها را ما از طریق ادعایشون می‌شناسیم. وقتی یک کتاب ادعا میکنه که آقا شوخی نیست، در این کتاب هیچ شک و تردید و نقص و غلطی وجود نداره، مسئله بسیار حیاتی است و هیچ کتابی در تاریخ بشری ادعا نکرده. شما نشون بدید کدام کتاب؟ هیچ کتاب نیست. پس در این کتاب بحث بسیار جدی و حیاتی است. بنابراین اسلام عیب سیستم های بشری را نداره، ولی ما مسلمان ها داریم، هیچ شک نیست، بسیار هم داریم و خود قرآن هم میره گفتم. ما وقتی میگیم اسلام یعنی قرآن، پیغمبر، اهل بیت و مسلمانان اصیل و قرن بعدی. خب اما احمق کی هستند؟ احمق در روایات آمده که یکی از ویژگی‌های یک انسان احمق است که متلون مزاج است، یعنی زود رنگ خود عوض میکنه. ولی ممکنه آدم گناهکار باشه، بعداً آدم خوب و شایسته شود، باز گناه کنه، باز آدم شایسته شود. ولی که هر روز به یک رنگ دیگه در میاد، یک روز چپیست، یک روز راستیست، یک روز مارکسیست است، یک روز مثلا کاپیتالیست، باز یک روز دیگه مسلمان، باز یک روز دیگه افراطیست، باز یک روز تفریطی، باز یک روز دیگه سکولار است، یک روز دیگه لیبرال است، باز یک روز بسیار مرتجع است. این حالت یک آدم احمق است، نه یک آدم هوشیار. ممکنه یک آدم حتی کافر باشه، ممکنه یک آدم تردید و شک داشته باشه. میگن شک یک گذرگاه خوب و قرارگاه بدی است. آدم میشه در شک قرار داشته باشه، ولی زود باید از شک رخت ببنده و بره به طرف یقین، به طرف یک مکتب ثابت. و میگن که کسانی که با همه هستند با هیچ کس نیستند. چون ما اگه بخوایم که دل همه را خوش بسازیم، در واقع دل هر کس که اگه بدست بریم، در واقع دل هیچ کس را بدست نمیاریم. بنابراین از ویژگی‌های آدم احمقی است که متلون مزاج است، یعنی هر روز به رنگ در میاد. از خصوصیات دیگه آدم احمقی است که آدم احمق هر چی که شما برش استدلال کنین هیچ زیر تاثیر منطق و استدلال نمیره، عاشق گپ خود است. فقط و فقط سر گپ خود سماجت و پافشاری به خرج میتن. این در حالی است که آدم عاقل متوجه خطای خود میشه. همیشه آدم عاقل به قول پیامبر اسلام میفرمایند که صبح و شام بر عاقل نمیگذره، بر مؤمن نمیگذره مگر اینکه بر خود گمان خطا ببره. میگه برادر، خواهر، خانم، شوهر، هر کسی که هستی در این دعوایی که ما با خودت داشتیم شاید حق با خودت باشه، یعنی کلاه خودت قاضی میسازن. چون ما معمولا احتمال خطا رو در خود نمیدیم. اول خود در اون بحث مستقیم باید احتمال خطا رو بدیم که شاید ما بر خطا باشم. شب که خواب میکنیم فکر کنیم، صبح معذرت میخوایم. این خصوصیت یک آدم عاقل است. انعطاف، نرمش از قدرتمندی است، نه از ضعف. این سماجت و سرسختی و تعصب است که از جهالت و از در واقع بیخبری نشأت میگیره. بنابراین ویژگی دوم آدم احمقی است که آدم احمق عاشق گپ خود است، هیچ موضوع خود تغییر نمیده و بنابراین ممکن است که ما با کسی بحث کنیم که اون موضوع خود تغییر نده و ما بگیم احمق هستی. نه، این غلطه، شاید ما خودم احمق باشم. خب یک چاره‌ای است که ما بریم بشه یک فرد دیگه که عاقل است، عالم است، خردمند است، فهم بیشتر داره که او درباره ما چه قضاوت میکنه. چون بازم ما نباید خود مبنا قرار بدیم، مگر اینکه معیارهای مشخصی باشه که طرف مقابل درباره اون معیارها یا بدیهیات چیزای واضح دهنکجی کنه که مشخص است که طرف چه قسم یک ویژگی داره. یک صلوات بلند برای محمد.
برای اینکه وقت کم است من به عوض ذکر کنم و توضیح بدم روزش میخوانم و دیگه توضیحش به وجه خود شما. ببینید از نشانه های حماقت زیادی تلاون است که انسان هر روزی به شکل درایت و خط انتخاب کند. احمقترین مردم کسی است که گمان کند داناترین مردم است. حماقت مرد شناخته می شود به مستی کردن در زمان نعمت و اظهار خواری و ذلت نمودن در زمان سختی و گرفتاری. حماقت مرد در 3 مورد شناخته می شود: سخن گفتن در اموری که مربوط او نیست، پاسخ گفتن به چیزی که از او سوال نشده است، بی‌باکی در کارها. آدم احمق دانش و اهل دانش را کوچک می شمارد و انسان‌های دانشمند و اهل دانش، حالا اینجا دوستایی هستند که دانشمند هستند، ما هم اهل دانش انشاءالله هستیم که به دانشمندا علاقه‌مند هستیم. اما یک تعداد است که با اردوی این دو گروه مخالفت دارن. اینا آدمای احمق هستند. لا یستخف بالعلم و اهله الا احمق و جاهل. علی علیه السلام میفرماید از نشانه های احمق ناز بدون سبب و لاف بدون شرف است. و بدون ناز، اشوه، تنازی، جلوگری باید در جایش باشد. اما اگر این بی جای باشد که یک نوع احمقیت است. خواهرها و برادرها باید متوجه باشند که نازنینی هم جای دارن. خب پس لاف زدن بدون شرف، آدم اگر لاف بزنه باید یک شرافت داشته باشه. کمایی که آدمی که شریف هم هست حتی لاف باید نزنه. ولی خب اگر بدون شرف است باز لاف هم میزنه دیگه معلوم میشه که احمق است. بپرهیزید از تکیه کردن و اعتماد کردن بر آرزوها که سرمایه احمقان است. خب این یک قسمتی از یادداشت است که در اینجا من خدمت شما عرض میکنم. قسمت دیگه بعد در آخر عرض میکنم. Yes, brothers and sisters, we were talking about the qualities of a full person. A full person, according to Imam Ali alayhi salam, is someone who is interfering in other people's affairs. And when a question is raised, he asks without directly targeting the questions to him, because from behavioral point of view, it has been asked, when there's a question addressed to a congregation, to a group, you don't have to overtake others. Let someone who is more capable answer the question. Otherwise, you might end up being branded as stupid. The other quality of the stupid person is the fact that he changes his color, his mind, his policy, his behavior every day. He is on constant change. Changing is good, but there has to be a set path and direction. Otherwise, we are contradicting ourselves by changing our behavior, our mind, our heart. That's not the right thing to do. The most foolish person is he who thinks that he is the most knowledgeable person. That's another indication to find out who is stupid. As in the hadith it is mentioned, the worst person is he who thinks of himself as the best person. So whatever we know, it is very small, very minor, and we always need to keep in mind. A silly person or a foolish person is known when he is intoxicated, when he is living in an affluent condition, and when he is making noise and petty requests, when he is in a very hardship situation. So stupid is recognized by being in these 3 conditions. He answers when the question is not asked from him. He is careless, he doesn't care, and he is offensive. He insults those who are knowledgeable and those who are sympathizers of knowledgeable people. He himself may not be a scholar, but he is a student and he is keen to learn. So a stupid person makes fun of scholars, learned men and women, and those who are interested in them. One other sign for a stupid person is that he is proud, he is making himself very much proud and arrogant without any cause, and he boasts without any dignity. And don't rely on your wishes, because it is a sign of stupidity. Anyway, these are some qualities of someone who is stupid. Prophet Muhammad, peace be upon him, came to fight against stupidity. Imam Ali alayhi salam in Nahj al-Balagha says that the Prophet came in order to motivate people's brain and wisdom. And that's why in Islam, whatever is harmful for brain and for our heart and mind, for our intelligence, especially for aql, for wisdom, is condemned. Like alcohol. Alcohol is bad for our wisdom. You know, when people drink,
when wine is in, wit is out. The British people say, when wine is in, when alcohol is coming, brain, intelligence, wisdom is going out. So whatever is haram in Islam, it is against our wisdom, against our intelligence. Whatever is halal and recommended, that's good for it. And the holy month of Ramadan and so many other great rituals are beneficial for our brain, for our heart, for our mind. So that's why on the third day we thank Allah subhanahu wa ta'ala to give us intelligence, wisdom, and save us from ignorance, from stupidity, from foolishness, because we don't want to be fool, we don't want to be silly, we want to be intelligent and very smart. A mu'min is smart, he's very sharp. If you see across someone who is not smart, but in the meantime he is very religious, it's not because it is because of his religious effects. No, he is maybe as such, thank you, because he is taking this quality from his gen, or maybe he is lazy enough, he doesn't study, he doesn't listen, he doesn't meditate, or maybe he is living in a very backward society, or maybe he is preoccupying himself with just the formality of religion, the rituals, and he forgets about the inside meanings of the religion. Please recite 3 loud salawat. So our Prophet, he was the most smiling person among his companions. He had a very pleasant approach. But if someone is always laughing and laughing and laughing, this extreme degree of laughing is a sign of stupidity. Because we need to control our laugh, our smile, our lips, otherwise our nafs or our personal desires are taking over and leads our life. So that's another quality of a stupid person. A silly person is more dangerous than a sinful person because he wants to benefit you, he wants to serve you, but indeed he harms you. We have been recommended to keep away from a stupid person because stupid people are very dangerous. And one of the signs of a stupid person is no matter how hard you may argue with him, he doesn't change his mind. He is stubborn. He is persistent in his position. He doesn't change his stand. So when you are sure that he's stupid, you better to escape from him and don't engage in talk. Yes, please be careful. You can't always say that you're stupid because you disagree with me. No. Sometimes some issues are debated issues and we need to go to someone else and ask him to give us his comment. Otherwise, that situation may end up, we ourselves may be called a not intelligent person or unwise person. More importantly, stupidity is a disease which can't be cured. Stupidity, hamaqat, is a disease. And you can't change a stupid person. It has been said that a dead person will resurrect. And what? زنده میشه. ولی احمق عاقل نمیشه. بنابراین آدم هیچ وقت خود ضایع نکنه. بهتر است که از اونها فرار کنن. و مجرد یک کسی رو دید که آدم احمقی است، از حمقا باید فرار کرد. در مثلا نظر دانشمندان بزرگ مثلا شمس تبریزی، فیلسوفایی را که اونا معتقد هستند که در قیامت انسان‌ها با همین جسم فیزیکیشان محشور نمیشه، احمق میگن. برای اینکه یکی دو از فیلسوفا قبول دارن که انسان بعد از مرگ زنده میشه، خود فلسفه و برهان و منطق این ثابت کرده که انسان فقط برای این دنیا خلق نشده، باید یک زندگی بعد از مرگ باشه. فلسفه که میگیم یعنی بغیر از تکیه بر تعلیمات پیغمبران، با استدلال، با منطق، فیلسوفا به این نتیجه رسیدن. ولی یک تعدادشون میگه که خب ما زنده میشیم ولی روح ما زنده میشه، جسم ما چطور زنده شود دیگه؟ برای اینکه جسم که خاک میشه، ما چیزی نداریم. شمس تبریزی میگه اینا احمق هستن. ژان پل سارتر، یکی از شخصیت‌های مشهور فرانسوی، یک نظر داره، میگه که اگر خدا را از طبیعت بگیریم، طبیعت یک جای برای احمق‌ها خواهد بود. برای اینکه یک چیز معنا نداره. وقتی خدا در طبیعت وجود داره، در نظام کائنات نورافشانی میکنه، تمامی
جزئیات و سراپای کائنات زیبا و جذاب و دلربا معلوم میشه و انسان احساس مسئولیت میکنه و با همه امورات ارتباط برقرار میکنه، با زمان، با مکان، با انسانها، با حیوانات، با اشیا. علی علیه السلام میفرماید که ابرار انسانهای بسیار نیک کسانی هستند که حتی یک ذره زیر پایشان اذیت نمیشن. شما ببینید که چقدر یک انسان مؤمن، یک انسان که جزء ابرار است، چقدر انسان محتاط و انسان چقدر خیر است که حتی ذرات اونا اذیت نمیکنه. شما دیدین بعضیا با لگد به دیوار میکوبن، بعضی آقایان که برای خانمایشون عصبانی میشه شیشه ها رو میشکنن. ما من دیدم آدمای بسیار دانشمند تو بودن، تک تک ظرفای بسیار قیمتی را شکستاندن، زورشان به خانمشان نرسیده. بازم خوبه، بهتر از اینکه آدم خانم مورد ضرر شرط قرار بده. اگر شد ان شاءالله ما در ارتباط با این بحث جنگ و دعوای زن شوهر هم صحبت میکنیم، مسئله ضرر شرط خانم ها یک شب خاصه و سوالی که در این مورد است، چون یک مبحثی داره در ارتباط با امور خانواده، حقوق و وظایف زن شوهر. و این قابل یادآوری است که ائمه و انبیا هیچگاه همسران خود مورد ضرب و شتم قرار ندادند، بلکه همسرانشان اون را مورد توهین و مورد اهانت و مورد از آزار و اذیت قرار دادند. حتی پیامبر خدا را یکی از همسرانش از خانه به یک نحوه فشار وارد کرد که برای یک ماه برای همسر خود از خانه خارج نکرد. خب پس پیامبر اکرم که متبسم ترین فرد در بین صحابی بود، متبسم ترین فرد هم هست، در عین حال در خصوصیات احمقان میگه که بسیار خنده میکنند. ببینید اینا سختگیری ها نیست. ادبای ما که آمیخته با ادب و اخلاق و ظرافت هستند همچی یک ذهنیت دارند. مثلا بیدل میگه که حذر ز صحبت آن کس که بی تأمل معنی به هر سخن که بگویی زجا درآید و خندت. بیدل میگه که من شعرها که معنا میکنم به خاطر اینه که همه دوستا به یک درجه فارسیشون نیست و حیف است که از این ادبیات بسیار متعالی محروم بمانند. و در این حال میگم که دوستان دیگه اگر من اشتباهی میکنم در برداشتی از شعر، من متوجه اشتباه بسازن یا اینکه برداشتای بهتر خود بگن و این بسیار اتفاق افتاده در همچین مجالس. بر ترتیب بیدل میگه که دوری کو از صحبت کسی که بدون از اینکه در معنای یک فکاهی یک لطیفه دقت کنه، یک دفعه خنده های قهقهی را برام میندازه و از جا خارج میشه. حذر ز صحبت آن کس که بی تأمل معنی به هر سخن که بگویی زجا درآید و خندد. چون خنده ما ممکن است که باعث گیری یک نفر دیگه شود که اون مورد تمسخر یک آقای متخلف قرار گرفتن. ببینید چقدر مسائل باید در نظر داشت. ولی ما انسان‌ها فقط هر چیز از منظر هم تو شخصی خود می‌بینیم که من یک نفر بخندانه که یک شخص دیگه مورد توهین قرار میگیره یا یک ملت دیگه یا قوم دیگه، این بابلای. در اینجا ما یک استفاده شخصی هم کنیم و این است که بعض وقتا ممکن است ما یک لطیفه فکاهی شوخی انجام بدیم، اون لطفاً شخصی نگیریم، مثلا علیه خانم ها باشه یا آقایان باشه، چون نمیشه دیگه که ما یعنی یک چیز مفید بگوییم و برای هیچ کس بر نخوره. یعنی امکان نداره که یک سخنگوی یک نویسنده یک چیز بگه که او هم چیز مفید باشه و هم برای یک تعداد بر نخوره. و البته که هیچگاه هدف کل جنس آقایان نیست یا خانم ها نیست. برای من دستور داده شده که یگان شوخی و یگان خوشطبعی هم انجام بده. البته من خودم شخصا آدم یعنی طرز پردازی هم هستم و حتی کتابای فکاهی دارم و انواع اقسام فکاهی دارم، اما چون به مسائل بسیار عمیق‌تر و ارزشمندتر ما شما باید بپردازیم، بنابراین اینطور که بعض وقتا جدی و متخشن و جلوه میکنم بطور من شما ضعیف و بسیار زننده فکر نکنیم. در ملاقات‌های شخصی اون دوستا شاهد است که من چند فکاهی باشم گفتم تو سر دسترخوان و در نتیجه گپ سر از یکی از ویژگی‌های آدم احمقی است که بسیار میخندد. خنده‌های بی‌محابا، خنده‌های بی حساب و کتاب که آدم در جمله احمقان می‌دونه. خب آخرین سفر رو میخوانم و دیگه التماس دعا. Yes, brothers and sisters, it has been said by Imam Ali alayhi salam that stupidity is a disease which can't be cured. So please escape from a stupid person as Imam Ali alayhi salam was escaping. And Shams Tabrizi is an Arif, a great man. He was the master of Mawlavi Jalaluddin Balkhi. Mawlavi Jalaluddin Balkhi's books is the most commonly read book in literature in the United States. His poems, his writings are highly appreciated in the West, especially in America, and it is one of the bestsellers. It is the bestseller in literature in so many years. Anyway, he says that those philosophers who believe that people will be resurrected on doomsday, but by their soul, not by their physical condition, they are stupid. Because we will resurrect, we will come back to life with this body and soul, not just soul. So we will come back to live in the universe physically and also spiritually.
صلوا على محمد وآل محمد. And a great scholar by the name of Jean-Paul Sartre says that if you take away God from the universe, from the nature, the nature will sound very stupid, because it is God who is giving meanings and direction for the world. We have been asked to not argue with the stupid person because it kills our heart. Because the argument with him doesn't take us to anywhere. So you better to just leave him, and he won't change his position. A stupid person is he who does whatever he wants, but in the meantime he expects mercy from God. This is a hadith of Rasulullah. Once upon a time I was talking about, and as a matter of fact I was reading about stupidity. Someone came and said, why are you engaging in this discussion? Let's talk about democracy. And I said, democracy, do you know that the political scientists say that democracy has advantages and disadvantages? One of the disadvantages of democracy is that it is the government of the foolish people. Because the majority of the people are not making wise decisions. They are very sentimental. So what we call public opinion is not necessarily public opinion, it's public sentiment. In a particular time in the stage, the sentiments are raised. And then for a particular goal or objective, certain factions and certain lobbies, they want to benefit. So this is not a wise choice, but of course, we say that democracy is a good system and we respect it, and we should abide by laws and regulations of democratic countries. We respect them, and this is important. But even someone who was the former British Prime Minister about 60, 70 years ago during World War II, he used to say democracy is a terrible system, but this is the best there is. It is terrible, it is defective, it's not perfect, but it's the best, better than communism and some other systems. But it is not comparable with Islam, because Islam is the government of Allah over the universe, over the mankind. And we say that this is a perfect system. Quran also says this is a book that there is no doubt, there is no defection in this holy book. So please keep in mind that the question of stupidity and knowing it is very important, and we need to talk about it and study about it. Go to the internet, go to the books and find out for yourself, and you end up finding very interesting points about this. خب ما دیگه در آخرین دقایق و لحظات صحبت امشب قرار داریم که ارشب در ارتباط با ادعیه نمیشه متمرکز شدیم، چون مسائل متنوع و گوناگون دیگه است که باید بر کدامش بپردازیم، ولی به تناسب مباحث و نیازمندی ها باید دقت داشته باشیم که یک سلسله مسائلی که در این حال نو است و در این حال خب ما نسبت به اونا به صورت جسته و گریخته نکات را شنیدیم، ولی این که به عنوان یک بحث خاص و محوری مطرح شود کمتر اتفاق میفته. و این نشان میده که ببینید در دعا ما چقدر باید دقت کنیم. وقتی میخونیم که در دعای روز سوم ماه مبارک رمضان که خدایا مرا از حماقت، از سفاهت حفظ کن، باید با تک تک کلمات دقت کنیم و متمرکز شیم. خب حماقت با جهالت چه فرق داره؟ مثلا من فرق حماقت و جهالت رو میگم با التماس دعا. آدم جاهل، آدم نادان کسی است که در پرتو دانش دانا میشن. شما باش صحبت میکنین، دلیل میگین، کتاب میگین، با یک مجلس بیارین، صحبت، منطق. نادان دانا میستم. من یک رشته خاص علمی رو نمیفهمم، نسبت به مثلا فیزیک جاهل هستم. وقتی رفتم نامنویسی کردم در دانشگاه، او رشته رو فرا گرفتم، من دانا میشم. نادانیم جهلم به علم تبدیل میشه. ولی احمق دانا نمیشه. آدم سفیه، آدم بیخرد هیچگاه دانا و عالم نمیشه. پس از آدم احمق باید بپرهیزیم. بنابراین اون خصوصیات باید متوجه باشیم که اگر در کسی باشه باید از او فرار کنیم، چون بسیاری وقتا ما وقت خود ضایع میکنیم با بحث کردن با حمقا، و در حالی است که میگن که مرده زنده میشه و انسان احمق دانا نمیشه. خب یکی از دوستان برای شفای یک بیماری که تکلیف قلبی داره از شما دوستان از همه التماس دعا کردن. 5 دفعه دعای اما یوجیب میخوانیم و جلسه رو به پایان میرسیم. أَمَّن يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَاهُ وَيَكْشِفُ السُّوءَ أَمَّن يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَاهُ وَيَكْشِفُ السُّوءَ أَمَّن يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَاهُ وَيَكْشِفُ السُّوءَ أَمَّن يُجِيبُ
والضر إذا دعاك ويكشف السوء. اللهم صل على محمد ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. خدایا ما را به زیور دانش و بینش آراسته بگردان، از جهالت، از سفاهت، از زشتی‌ها محفوظ و مبرأ بدار. الهی توفیقمان بخش تا هر روز دانشی بیندازیم تا ما را به تو نزدیک بسازد. الهی ما را از اموراتی که باعث تضعیف عقل و خرد ما میگردد دور بداریم و ما را به چیزهایی که ذهن ما را، ضمیر ما را، وجدان ما را بیدار میسازد نزدیک بگردانیم. الهی مجامع ما را، مجالس ما را، گفتارهای ما را، نوشتارهای ما را آمیخته از بیدارگری و خردمندی بسازی و محمد به آل محمد صلوات. اللهم صل علی محمد و آل محمد.